سلام بچه ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز اومدیم با همدیگه این خونه زیبا رو درست بکنیم. خب همیشه بهتون گفتم که از جزئیات به کلیات میریم. بچه ها این خونه است. خب مثلا چشم و دماغ و دهن و اینجور چیزا نیستش که توی طرحمون دیگه دیده نشه. همشون کاتبندی داره و همشون مشخصه. و یه چیز دیگه ای که هستش، ما از قسمت تخت کار میخوایم استفاده کنیم، از قسمت برجسته استفاده نمی کنیم. پس میتونیم از کلیات به جزئیات بریم. از هر جایی که دلمون بخواد میتونیم شروع بکنیم، هیچ ایرادی نداره. خب الان من از خود دیوارای خونه شروع میکنم. خب ارتفاع سوزنم رو میارم پایین. روی 8 بمونه خوبه. بچه‌ها میخوام اندازه هاش بلند بلند باشه، چون آجر خونه قشنگ دیده بشه. بچه نگاه کنید، میرم بین اون قبلیا و کار پانچو انجام میدم. خب اینجا الان دیوار خونه است، دیوار دره. به اینجا که رسیدم یه دونه میام بالا و دوباره پانچم رو میزنم به این شکل. بچه اینجا رو بالا نمیام به خاطر اینکه اینجا هنوز دیوار خونمون ادامه داره و ادامهش توی تصویر دیده نمیشه. ولی اینجا چون که ادامهش تموم میشه یه دونه دوخت میزنم که اونجا مرز مشخص بشه. خب بچه نگاه کنید، الان اینجا رو چون که یه دونه دوخت به سمت بالا زدم قشنگ مرز مشخص میشه به این شکل. کارمون خیلی زیباتر و شیکتر دیده میشه. الان اینجا از هر دو طرف من دوخت میزنم، از هر دو طرف مرز مشخص میکنم.
خب بچه ها به این صورت الان ما دیوار خونم رو درست کرد، پانچ زدیم. حالا میخوایم بریم سقفش رو پانچ بزنیم. خب بچه ها برای اینکه ما میخوایم حالت برجستگی برف رو نشون بدیم، اولا که نخمون رو نخ سفید میکنیم چون برفه. بعدش هم حالت برجستگی برف رو بخوایم نشون بدیم، یه کوچولو حالا با چسب هویه هم میتونید چسب هویه میزنید، یه ذره اجازه میدید که خشک بشه. وقتی خشک شد شروع میکنید به پانچ زدن. حالا نمیخواید از چسب هویه استفاده کنید، میتونید از نخ استفاده کنید، مثل کاری که الان من میکنم. دستم میذارم اینجا، چند بار به صورت رفت و برگشت من کار پانچو میزنم، انجام میدم تا اینجا یه کوچولو حجیم بشه. حجیم بودنش به خودتون بستگی داره که چقدر دوست دارید کارتون توپل‌تر دیده بشه. خب حالا این طرف انجام میدم. بچه دستم میذارم روی نخ به خاطر اینکه نخ در نره. این صورت الان من حجم سقف خونه رو درست کردم. حالا میریم واسه پانچ زدنش. خب بچه ها نگاه کنید، سر سوزن به سمت بالا حرکت میکنه. به این شکل کارمون رو شروع میکنیم. خب سر سوزن به سمت بالا رفت و برگشتی کار رو انجام میدیم. بچه آموزش های این کارا همه تکنیک ها توی کانال یوتیوب هست. اگر نمیدونید حتما اول آموزش ها رو نگاه کنید و بعد بیایید برای کار پروژه. خب بچه اگر احساس کردید که احتمال داره نختون از توی پارچه در بیاد بیرون، میتونید با انگشت کار رو نگه دارید. خب بچه وقتی به نوک خونمون میرسیم دیگه کامل به اینجا ضربه نمیزنیم، بین کارامون پانچ میزنیم تا کارمون زشت و بد دیده نشه و در انتها یه رفت و برگشتی کار رو تموم میکنه. خب دقیقا این طرف سقف خونه رو مثل همین طرف انجام میدیم و برمیگردیم. خب بچه قبل از اینکه نخمون رو قیچی بکنیم یه دورگیری کارم انجام میدیم. دورگیری رو به این شکل انجام میدیم که کارمون تمیزتر و قشنگتر در بیاد.
به این صورت کارم. برای دودکش شومینم دقیقا میتونیم به همون صورت رفت و برگشتی پانچ بزنیم، یه کوچولو برجسته بشه که برفی که روی دودکش شومینمون هم نشسته معلوم بشه. به این صورت. حالا رفت و برگشتی کار پانچمون رو انجام میدیم. الان میریم سراغ درختمون رو شروع میکنیم به پانچ زدن. خب بچه برای درختمون حالا میتونیم اندازه مشخص کنیم. ارتفاع سوزن رو همون 12 میذاریم بمونه. از گوشه شروع میکنیم به پانچ زدن. بچه همون روش رفت و برگشتیم. خب بچه به خاطر اینکه ارتفاع درختمون خب بلند هستش، یه چند تا پانچ میتونید این زیر بزنید بره زیر نخهای قبلی و کارتون رو دوباره انجام بدید. اون نخهایی که پانچایی که میزنید دیده نمیشه ولی کارتون رو خیلی قشنگتر میکنه. الان بچه ها نگاه کنید رسیدیم به سر کاج. اینجا باید یه کوچولو زیر کارمون رو انجام بدیم و بعد روی کار رو انجام بدیم، به خاطر اینکه اگر مدام سوزن رو این وسط اینجا ببریم باعث میشه که کارمون زشت دیده بشه و یه سوراخ خیلی بزرگ روی پارچمون ایجاد بشه. پس اول از همه به این شکل کار رو انجام میدیم. به این شکل. خب الان که رسیدم وسط بچه نگاه کنید من کارو به این شکل دوباره انجام دادم. به این صورت درخت کاجمون رو زدیم. دقیقا این طرف هم به همین شکل کار رو انجام میدیم. خب بچه ها میتونیم به این صورت بالا و پایینی بزنیم، میتونیم چپ و راستی بزنیم، هر جوری که خودتون دوست دارید همون شکلی میتونید کار رو انجام بدید.
دو دور رفت و برگشتی آجرچینی میریم به این شکل. این دو بعد که میخوایم دوباره بریم این دفعه وسطش به این صورت. و دوباره وسط همون آجرچینیه هستش، ولی این دفعه دو دور میریم هر آجر رو. به این صورت. حالا بچه دور تا دور خونمونم دقیقا به همین شکل، اون روشی که توی تکنیکا بهتون یاد دادم، 2-3 دور رفت و برگشتی میریم. به این صورت. حالا 2-3 دورم بالا و پایین، یعنی کلا تا آخر دیوار دیگه. درش هم کوچیک کوچیک دوخت میزنیم به این شکل.
الان بچه ها کارمون تموم شد، فقط مونده تزیینات درختمون و تزیینات خونمون که به یه چند تا منجوق و پولک و اینجور چیزا احتیاج داریم تا بتونیم اینا رو تزیین کنیم. خب بچه ها برای تزیین روی کارمون به یه چند تا منجوق و پولک و چیزای براق مثل اینا احتیاج داریم تا بتونیم تزیینش کنیم و خوشگلش کنیم. خب به یه نخ احتیاج دارم، به یه سوزن احتیاج دارم، سوزنی که منجوقامون ازشون رد بشه. خب بعد میایم روی کارمون میذاریم ببینیم قشنگ میشه یا نه. مثلا به این شکل میذارم ببینم مثلا چند تا میخواد. این مثلا لامپ هاییه که به خونه آویزون میکنیم. خب همین تعداد کافیه. دوست دارم یه قرمزم بهش بزنم. خب یه دونه کافیه. خب که پایینش رو بچه ها میتونیم از این سنگ ها استفاده کنیم. مثلا پایینش لامپامون مثلا صورتیه یا لامپامون سفیده، میتونیم از این استفاده کنیم. میتونیم قرمز استفاده کنیم، مثلا لامپامون قرمزه. اون سلیقه‌ایه، به خودتون ربط داره که هر کدوم رو دوست داشته باشید میتونید استفاده کنید. خب بچه ها یه نخ سبز برمیدارم. به این شکل میدوزم. خب احساس میکنم از بالا بیاد. خب بچه من احساس میکنم که از بالا بیاد قشنگتره، فکر کنم. پس طبیعتا اینو میشکافیم.
حاضر شما